با درود به شما بینندگان محترم، نوید محمدزاده هستم با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون. امیدوارم که همیشه تندرست و پر انرژی باشید و با همت و شجاعت بتونیم این روزهای سخت و پر از استرس و پشت سر بگذاریم و با پیروزی در فکر آبادی و ارتقای تمام استانداردها در کشورمون باشیم. حتما در جریان هستیم که این روزها مصادف با سال نو میلادی هست، ولی خب متاسفانه هیچ کدوم از ما نه تنها جشن نمیگیریم بلکه با همت و با شجاعت در حال مبارزه با این رژیم ضحاک هستیم تا بتونیم که این مشکلات رو پشت سر بگذاریم و این رژیم سرنگون بشه و مردم ما به آزادی برسد. همجوری که ملاحظه فرمودین در چند هفته قبل برنامه زنگ سلامت 326 رو در رابطه با یک سری مشکلاتی که برای معترضین در زمان اعتراضات پیش می اومد، مثل خونریزی شدید دست یا پا و یا بیهوش شدن یک هموطن و یا همچنین چگونگی مدیریت شکستگی در اون زمان مشروع شدن رو براتون تهیه و پخش کردیم که خیلی متشکرم. عزیزان زیادی در کانال‌های مختلف اینو پخش کردن، در یوتیوب، در سوشال میدیا هست، میتونید با اون دسترسی پیدا بکنید و همچنین کلیپ‌های کوتاهی را در سوشال میدیا پخش کردیم که به صورت 1 دقیقه 2 دقیقه میتونید هنوزم با آنها دسترسی پیدا بکنید و حتی در شرایط معمولی هم همه ما باعث این کمک‌های اولیه برای خونریزی و شکستگی و همچنین مسائل دیگه مثل گرفتن نبض یک نفر و اینجور کمک‌های اولیه را باعث همه بدونیم که بتونیم اگه چه در موقع اعتراضات یا در شرایط عادی یک نفر از پله افتاد یا یک نفر دیدین حالش خوب نیست، سریع نبضش اندازه بگیرید و یا اگه لازم شد بدونید چجوری اونو مراقبت بکنید تا به بیمارستان و همکاران متخصص برسه. خب همجوری که مستحضر هستید این رژیم و مزدوران بیشرف نه تنها جوانان و کودکان و شیرزنان زیادی را مجروح و زخمی کردن بلکه به کادر درمان هم خیلی فشار آوردن، عزیزان زیادی از کادر درمان شکنجه کردن و متاسفانه چیزی که در تاریخ سابقه نداشته، میرن یک دکتر، یک پرستار، یک دانشجو رو از مطب و یا محل کارش میدزدن و میبرن و میبینیم که 2 هفته بعد، 1 هفته بعد جنازه‌ش رو تحویل میدن. درود به شما هموطنان عزیز، من نوید محمدزاده فیزیوتراپیست از لندن به این وسیله حمایت خودم را از همه هموطنانی که به طور غیرقانونی به اعدام محکوم شدن را اعلام میکنم و همچنین در حمایت از همکار شریفمان دکتر حمید فرح‌صندوق و سایر عزیزانی که به اعدام محکوم شدن تا پیروزی مردم و آزادی کشور عزیزمان به مبارزه ادامه خواهم داد با آرزوی سرافرازی و پیروزی مردم عزیز ما. به هر حال تنها راه ما مبارزه همگانی است و حتی یک نفر هم نبایست این مسئولیت رو از سرش وا بکنه، چرا که این رژیم در شرایطی به سر میبره که به شدت ضعیف شده و به خاطر همین هر گام کوچک ما میتونه تأثیرات خیلی بزرگی داشته باشه. خب پس امیدوارم به اون برنامه 326 زنگ سلامت مراجعه بکنید، ولی در این برنامه امروز میخوایم برای مراقبت‌های بعد از شکستگی و یا رکاوری و مدیریت شکستگی بعد از اون چند هفته اول رو برای شما توضیح بدم. خب فرض میکنیم که دست یه نفر از اینجا شکستگی انواع مختلف داریم که در یک برنامه 3-4 سال پیش به طور مفصل برای شما توضیح دادم. میخوایم ببینیم این فرد وقتی که دستش رفت بیمارستان پیش همکاران گچ گرفتن چه مراحلی رو طی میکنه، یا پا فرقی نمیکنه، هر دوتا رو برای شما نشون میدم، چه مراحلی رو باعث این فرد طی بکنه تا این دست بتونه به سلامت کامل برگرده. خب همه میدونیم که شکستگی معمولا بین 6 تا 8 هفته طول میکشه که جوش بخوره، البته بستگی به نوع شکستگی داره و نوع فیکسیشن که متدای مختلفی هست، ولی شکستگی های ساده را معمولا
میارن توی گچ میذارن و این گچ بعد از 1 تا 3 هفته بستگی به تشخیص دکتر داره میان این گچ رو باز میکنن معمولا و یک در واقع بریز میذارن که عکسش اینجا میبینید. دلیلش هم اینه که ببینید وقتی که از اینجا تا اینجا رو گچ بگیرن خب معمولا چون این اگه آرنج حرکت بکنه باعث حرکت مایچه های بازو میشه. برفرض وقتی که این قسمت شکسته باشه مجبورن که معمولا روی آرنج رو هم گچ ببنده، یعنی گچ از اینجا بیاد تا اینجا، چرا که اگه این قسمت رو گچ ببندن این دست رو مردم حرکت میدن و به همون خاطر باعث میشه که مایچه‌ها که حرکت بکنن استخوانم تکون بخوره. به همین خاطر میان معمولا مفصل پایینی یا بالایی رو هم زیر گچ میذارن. مشکلاتی که به خاطر گچ به وجود میاد اینه که اون بافت آتروفی پیدا میکنه، یعنی ضعیف میشه به خاطر عدم حرکت و همچنین فشاری که اون گچ به بافت میاره. به همون خاطر بعد 2-3 هفته بستگی به تشخیص داره میان اون گچ رو باز میکنن، یک بریز میبندن که برفرض مواقعی که شخص حرکتی نداره یا در حال استراحته اون بریز رو باز بکنه و بتونه بدن یکم استراحت بکنه. یا در قسمت پا خیلی وقتا از همون اول بریز میذارن، بریزهایی هست که تنظیم میشه و برفرض میتونه شخص موقعی که استراحت میکنه اونو در بیاره، چرا که میدونیم به خاطر فشار گچ گردش خون ضعیف میشه و وقتی که این مفصل حرکت نکنه برای چند هفته فشاری داخل مفصل به وجود میاد. ببینید همه مفصل‌ها یک کپسول دارن، دقیقاً مثل این انگشتام اینجوری میبندم، از بالا به پایین یه سری لیگامنت ها هست که وصل میشن، یا در شونه از اینجا به اینجا دقیقاً یک سری لیگامنت هایی هست که میگن کپسول و داخل این مفصل هم یک مایع هست به اسم سینوفیال که این در واقع باعث میشه که حرکت خوب انجام بشه. وقتی که این شونه یا این آرنج یا این مچ دست حرکت نکنه، یکی از عوارضی که خیلی شایع هست خشکی و تورمیه که توی این کپسول و اون مایع داخل مفصل به وجود میاد و تورم میکنه. بارها بیمار اومده برفرض شکستگی بالای بازو داشته ولی میبینیم که مچ دستش هم حتی مثلا گچ تا اینجا بستن، در خیلی از مواقع هم لازم میشه تمام دست و گچ ببندن، بستگی به نوع شکستگی و قسمت و ناحیه بدن داره. بنده دیدم یک بیماری که بالای بازو شکسته بود، بعد که اومد دیدم اصلا مچ دستش به هیچ وجه حرکت نداره. خب همونجوری که گفتم وقتی مفصل حرکت نکنه این مایع داخل غضروف تورم پیدا میکنه و باعث میشه که حرکت مفصل خشک بشه. به همین خاطر دانستن یک سری اقدامات اولیه خیلی حائز اهمیته که شما نذارید اون مفاصل بعدی دچار ضعف بیشتر هست بشن و دامنه حرکتیشون از دست بدن. به همون خاطر میان بعد چند هفته دیگه اخیراً بریز میبندن، به گچ باز میکنن بریز میبندن و یا از همون اول اگه شرایطش امکان داشته باشه گچ نمیبندن و بریز میبندن که بتونه بیمار چند ساعت باز بکنه. حالا وقتی که این مفصل خشک میشه باعث میشه که این مایچه ها همه ضعیف بشن، انگشتا کرخت بشن، حرکت دامن حرکتی کم بشه. به همون خاطر وقتی که شما برفرض اینجا شکستگی دارید و آرنجتون هم توی گچه، بعد 2 هفته دیگه به تقریبا زمانیه که میتونم بگم همه شما میتونید این کارو بکنید. بعد 2 هفته بهترین کارش اینه که شما برین یک فیزیوتراپیست ویزیت بکنید و اون موقع بر مبنای نوع و محل و شرایط اون شکستگی و نحوه ایموبیلایز کردن یا گچ بستن و بریز و غیره به شما یک سری تمرینایی میده که اون قسمت‌های بعدی مثلا مچ دست یا گردن آسیب بهش وارد نشه. توجه میتونیم بکنیم که وقتی یک قسمتی از اینجا تا اینجا رو گچ بستن، سنگینی که میاد رو این قسمت نایه و شونه خیلی زیاده، این حدود 1.5 کیلو میکشه مرتب.
به همون خاطر بعضی وقتا میبینیم که یه حالتی تنظیم میکنن که اگه شرایطش امکان بده به گردن آویزون بکنن، چرا که این وزنش سنگینه و میکشه مرتب پایین، حتی میتونه آسیب‌های جدی به ناحیه شونه وارد بکنه. پس متوجه میتونیم بشیم که یه گچ ساده میتونه خیلی وقتا درسته که اون شکستگی استخون رو درمان میکنه ولی عوارض جانبی زیادی هم داشته باشه. به همون خاطر دانستن این نکات خیلی کمک میکنه. خب پس اشاره کردن که بعد 2 هفته اگه تونستیم بریم پیش یک همکار فیزیوتراپیست و معمولا هم دکترای عزیز بعد اینکه شکستگی رو انجام دادن اون مرحله اولیه رو به شما توصیه لازم رو میکنن. ولی بهترین کار اینه که شما در منزل برفرض اینجا شکسته است، بعد هفته دوم سوم شروع کنید این مچ دستتون رو حرکت بدین. حرکت ها خیلی ساده باعث میشه که یکم گردش خون فعال بشه و هیچ ضرری هم به اون قسمت شکستگی نداره. حتی اگه صاف هم بود در این حالت اینو انجام میدیم. اگه دستتون در این حالت گچ بسته بودن در این حالت شما اینو انجام میدین. بعد یکی بعدی به بیرون داخل میبرید، هر کدوم 10 دفعه 20 دفعه در طی روز 2 دفعه 3 دفعه میتونید انجام بدین. و یکی بعدی خیلی راحت انگشتاتون رو مشت میکنید و میبندین. اینها باعث میشه که این مچ دستتون، حالا عکسشو دارم فکر کنم اون بیمار رو میذارم براتون که ببینید چقدر حرکتشو از دست میده در صورتی فقط شکستگی اینجا بوده. پس بالا پایین یه بار دیگه نشون میدیم، بیرون داخل و مشت میکنید میبندین 2-3 دفعه در روز، هر دفعه میتونید 20 دفعه تکرار بکنید. بعد با این دست دیگه‌تون اینو میگیرید اینجوری و اینو به اینور خم میکنید. ببینید قشنگ اینجا رو کش میاره. علاوه بر اینکه مایچه ها رو کش میاره، مهم هدف ما دامنه حرکتی روی مفصله. ببینید دوستان مایچه رو خیلی راحت میشه تقویت کرد، ولی اون دامنه حرکتی مفصله که وقتی خوش شد دیگه خیلی زمان میبره شما اینو بتونید به دست بیارید. و این انگشتم میگیرید، همه دست پس اینجوری میگیرید، اینم بگیرید تام بزبر و میکشید نگه میدارید 20 ثانیه 30 ثانیه و برعکسش از این ور میگیرید. حالا عالی. ببینید مفاصل ما باعثی در طی روز به طرق مختلف یا توسط کارهای روزانه، فعالیت‌هایی که داریم و یا در ورزش به دامنه حرکتی کامل برسن. و الا اگه مفصلی را که برفرض این مفصل شونه خیلی حرکت زیاد داره، اگه شما فقط در همین 5 درجه فقط حرکت بدین در طی 4 هفته، این یه جورایی کپسول ها و سیستم مکانیکی این عادت میکنه که فقط در همین زاویه حرکت بکنه. به همون خاطر هم هست که یه آسیب های مثل فروزن شولدر یا شونه یخزده با وجود میاد. بر فرض یکی برنامه‌شو داشتیم، یکی آسیب تاندون روتیتر کاف پیدا میکنه، چون حرکت نمیده درد داره، تمام کپسول شونه یخ میزنه. خب پس اگه آرنجتون بیرون بود موقع گچ بستن، میتونید راحت حرکت های آرنج هم انجام بدین که خیلی راحت میره بالا و میاد پایین. 2 تا 10 تا در طی روز 2-3 دفعه. بعد یکی بعدی میبریم بالا و میچرخونید میاریم پایین. عالی. میبریم بالا میچرخونید میاریم پایین. و یکی بعدی هم در این حالت نگه دارید، ببرین بیرون و داخل. از این ورم نشون بده مونیکا. قشنگ میچرخونید بیرون و داخل. خیلی عالی. خب بسکی داره پس کدوم قسمت مفاصل شما بیرون از گچن، هم بالا و هم پایین قسمت گچ گرفته رو یا بریس فرق نمیکنه. شما حرکت میدین 2-3 دفعه در روز، منتها فشار نباید بیارین. خیلی حساسه. اگه شما حرکت شدید انجام بدین باعث میشه که هم درد ایجاد بکنه و صحیح نیست. به همین خاطر خیلی نرم و یواش. بعد یکی بعدی برای شونه است که شونه ها رو میچرخونید. حتی گچ تمام دستم گچ گرفته باشه، باز شما میتونید این حرکت رو انجام بدین. چرا که گفتم به خاطر وزنش و عدم حرکت
فشارهای خیلی زیادی در این ناحیه گردن شونه جمع میشه که با این حرکت بالاتر bigger yes well done و به جلو برعکس other way around breathe well done. خب پس ببینید ما فرض میکنیم اینجا گچ بسته شده ولی میتونین این حرکت رو انجام بدیم و از اونجایی که این قسمت گردن شونه میگن neck shoulder girdle و یا این قسمت باسن و رانها به هم وصله، شما بایستی گردن هم حرکت بدین، به همون خاطر گردن رو میبرید چپ راست و اینا باعث میشه که شما به در واقع ساید افکت یا عوارض جانبی درگیر نشین و چونه میره به چپ و راست خیلی یواشتر slowly و جلو و عقب. خیلی خوب. در قسمت پا هم همینجوره. برفرض اگه این قسمت ران شکسته تو تظاهرات و یا افتادین و یا در هر شرایطی، معمولاً بستگی باز به نوع شکستگی داره که اگه لازم باشه میارن روی تا زیر زانو رو گچ میگیرن، ولی باز شما بعد یه 7-8 روز 2 هفته که یکم از حالت اولیه بیماری در اومدین میتونید شروع کنید به مچ پاتون رو بالا و پایین ببرید. انکل yes well done. خیلی راحت میتونید اینو 2 تا 15 تا انجام بدین و یکی بعدی انگشتاتون رو توی چه کفش داشته باشین چه بدون کفش میتونید انگشتای پاتون رو صف کنید، خم کنید، شل کنید، مثل همون مدلی که برای دست نشون دادیم. انگشتای پا را صف میکنید، شل میکنید. یکی بعدی اینو فشار میدین با اونور پوینت میکنین، در قول معروف فشار میدین. خوب 20 ثانیه just hold there please push and hold yes. فشار میدین و نگه میداریم 20 ثانیه 30 ثانیه که این باعث میشه این گردش خون اینجا که مایچه ها کش بیان و از اون حالت کرختی و چیزی در بیان. و از همه مهمتر در قسمت پا باز چون حرکت و راه رفتن رو داریم خیلی فشارها بیشتر میتونه باشه که اونم باز بستگی داره که دکترتون بگه با 2 تا عصا راه برین یا با 1 عصا راه برین. برنامه چگونگی راه رفتن با عصا رو هم داشتیم، حتما مراجعه بکنید اونم ببینید و بعد بیرون داخل میرید که به این ور بیرون و داخل و بعدش هم چرخشی. عالی. پس ببینید مفاصلی که بیرون از گچ هستن و شما از هفته دوم سوم شروع میکنید بدون وزنه، بدون هیچ فشاری، فقط تمرین های موبیلایزینگ یا نرمشی ها و یک مقدار تقویتی خیلی کوچک و چند تا کششی انجام میدین. حالا یکی بعدی اون پایی که سالمه. ببینید وقتی که این پا شکستگی داشته باشه، حالا فرق نمیکنه بالا یا پایین، این پای راست همه وزن شما رو بایستی تحمل بکنه اون چند هفته. به همون خاطر حالا چه به اعصاب باشین و غیره فشار خیلی زیادی به این پا وارد میشه، چون معمولا خب اگه شکستگی خیلی بد باشه در یه چند هفته اصلا زمین نباید بگذاری. بستگی به نوع شکستگی همکاران ارتوپد و فیزیوتراپیست تعیین میکنن که چقدر لود بیرینگ، در واقع چقدر وزن بندازی روی این پا که معمولا حالت پله‌ای وزن بدن رو بیشتر میکنیم. وقتی هم که گچ باز کردن باز همین شرایط داریم. اصل مسئله رکاوری حالا باز برمیگرده بعد از باز کردن، یعنی 6 هفته یا مدتی که لازم بوده رو پشت سر گذاشتین، گچ یا بریز کامل باز شده. من همین الان یک آقای دارم تو راگبی پاش شکسته اینجا و الان بریز رو باز کردن ولی این مچ پاش اینقدر دقیقاً، یعنی اینقدر تورم پیدا میکنه به خاطر حرکت، عدم حرکت. حالا ما چه کار میکنیم با همین آقا؟ تمرین های مختلف برای مچ پا انجام میدیم از همین نرمشی های ساده و بعد کم کم شروع میکنید یه سری کششی هایی که بتونه دامن حرکتی را بیشتر بکنه. کششی که اینجا انجام میدیم برای دامن حرکتیه که الان براتون نشون میدم. اینم اشاره بکنم که برفرض هنوز پاتون تو گچه، میتونید یک سری تمرین ها همونجوری که اشاره کردم برای این پای سالم انجام میدین، کشش های مختلف که میتونید به برنامه مختلف اشاره بکنید. و یکی از تکنیک هایی که خیلی خوبه، اینو میاریم بالا با یه حوله میذارید، این پای سالمه در واقع، اینو اینجوری میگیرید و
با زانوی صاف اینو میکشید پایین برای پای سالم. برای پای شکسته حالا باز همین کار رو میکنیم. ریلکس پلیز. فرض میکنیم اینجا پاتون شکسته، حالا دیگه گچ رو باز کردیم، شروع میکنیم به یک سری تمرین‌های خیلی خوب. اینو میگیرید. No, you come and sit please. Come and sit. در این حالت اینو میگیرید. فرض کنیم اینجاهای پاتون شکسته چون مچ پا خیلی سفت میشه. اینو میگیرید و میکشید خیلی راحت به این ور که خیلی مؤثره. اگه زانو دوربر زانو بود باز اینو کم کم میارین تا بالا و میتونی بری بخوابی همینجوری. آفرین که این مایچه ها کش بیاد. بعد که گچ رو فرض میکنیم باز شده، خیلی راحت زانو را خم و راست میکنید یه 10 دفعه 20 دفعه و همینجور بعد شکستگی دیگه میتونید بریم برنامه‌های مربوط به هر قسمت از بدن را که ما داشتیم، برفرض مچ پا، زانو، کمر، شونه، دست، اون موقع بعد 2 هفته بعد از باز کردن گچ اون برنامه را انجام بدین که به 1-2 هفته 3 هفته 4 هفته باید ادامه بدین تا به ریکاوری کامل برسید. ولی قبل از آن وقتی که از گچ باز شد، خب این اشاره کردم این مفاصل خیلی خشک و کوفته و مایچه هم خیلی کوتاه شدن. به همون خاطر بایستی برفرض برای زانو اینو میگیرید، اول چند دفعه میارین جلو و باز میکنید، بعد دستاتون رو میگیرین روی این و 2 تا دستو و اینو فشار میدین اینجا که دامن حرکتی زانوتون از این ورم خم شدنش کامل بشه. پس از این ور با حوله میکشیدیم که الان نشون دادیم، از این ورم با دستتون اینجوری فشار میدین که میتونه تأثیرات خیلی خوبی داشته باشه. خب اگه برفرض برای مچ پا شکستگی داشتین و حالا گچ باز شده، پاتو اینجا رو میذاری اینجوری، منی که پاتو بذار. حالا gently bend on the front knee. یواش slowly. خیلی حرکت خوبیه این. میتونید لبه یکم حتی این بالانس بورد هم نداشتین، لبه دیواری جایی بذارین حرکت رو انجام بدین و این باعث میشه که دامن حرکتی روی مچ پاتون افزایش پیدا بکنه و بعد چند دفعه که اینا رو تکرار کردین دیگه میرین روش وای میسین و اون تمرین‌های مرحله مچ پا رو انجام میدیم. در بعضی وقت‌ها که خیلی خشکه باعث نیروی بیشتری وارد کنید. مثلا پاتون همچین جایی میذارید و الان میرین رویش فشار میارین که اینجا رو قشنگ کش میاره. بستگی داره که چه قسمتی از بدنه و بعد از این که گچ باز شده، بریز باز شده، شما به راه رفتن معمولی برگشتین، اون 3-4 هفته اولو اون تمرین های مختلف، برنامه های مختلف ما رو میبینید و تانکیو مونیکا انجام میدین. پس بستگی داره که کدام قسمت از بدن شما شکستگی داشته، زمانی که گچ دارین همون تمرینایی که اشاره کردم انجام بدین. بعد از باز کردن گچ هم اون تمرین‌های مربوط به اون قسمت از بدن رو پیدا بکنید، تو آرشیو هست، انجام بدین و به بهترین نتیجه خواهید رسید. خب در اینجا به پایان برنامه رسیدیم. امیدوارم که این تمرین‌ها رو جدی بگیرید که هیچ مشکلی برای شما در دراز مدت به وجود نیاد. تا برنامه بعد و هفته بعد شما رو به خدا میسپارم و امیدوارم که با همت هرچه بیشتر به کمک همدیگه بتونیم این رژیم رو سرنگون بکنیم و کشورمون رو آزاد بکنیم. تا هفته بعد و برنامه بعد، شب و روز خوش. خدا نگهدار.